O thou who art the Lord of lords, I testify that thou art the Lord of all creation and the educator of all beings, visible and invisible. I bear witness that thy power had encompassed the entire universe, and that the hosts of the earth can never dismay thee, nor can the dominion of all peoples and nations deter thee from executing thy purpose. I confess that thou hast no desire except the regeneration of the whole world and the establishment of the unity of its peoples and the salvation of all them that dwell therein. O friend, in the garden of thy heart, plant not but the rose of love. O friend, in the garden of thy heart, plant not but the rose of love. In the garden of thy heart, in the garden of thy heart, in the garden of thy heart, plant not but the rose of love. Oh friend, in the garden of thy heart, plant not but the rose of love. Oh friend, in the garden of thy heart, plant not but the rose of love. In the garden of thy heart, in the garden of thy heart, in the garden of thy heart, plant not but the rose of love. Good afternoon, dear friends. عصر بخیر دوستان عزیز. به بینندگان این برنامه ویژه خوش آمد می‌گوییم و از طرف محفل روحانی ملی درود گرم خود را ابلاغ می‌داریم. اعضای محفل در کانونشن ملی امسال در شهر ویلمت در ایالت ایلینوی با نمایندگان سراسر کشور گرد هم آمدند. این جمع با توسل به دعا و با روحیه وحدت و محبت برای دو منظور در این مکان مجتمع شدند. نخست انتخاب 9 نفری است که سال آینده در محفل روحانی ملی خدمت خواهند کرد. نمایندگان آراء خود را ابداع کردند و نتایج آن امروز اعلام خواهد شد. محل کانونشن بنای مشرق الاسکار امریکای شمالی است که به جهت پرستش خدای یکتای جهان و وحدت همه مردمان و خدمت به عالم انسانی ساخته شده است. همانند همه انتخابات بهایی، انتخابات فعلی نیز از هر گونه دسته‌بندی فارغ بوده و هر نماینده‌ای آزادانه و به حکم وجدان خود رأی داده است. نه نامزدی و کاندیداتوری برای انتخابات وجود دارد و نه تبلیغات و مبارزات انتخاباتی. کسانی که انتخاب می‌شوند به شخصه نه صاحب قدرتند و نه از مقام و منصب خاصی برخوردارند. وظیفه آنان این است که با دقت و تأمل درباره مقتضیات زمان و نیازهای موجود مشاوره کنند و آنچه در توان دارند انجام دهند تا به اعضای جامعه بهایی و دوستانشان در کوشش برای بهبود اجتماع کمک کنند.
هدف دوم کانونشن این است که نمایندگان افکار و نظرات و نگرانی‌های خود را در میان گذارند و پیشنهادهایی به محفل ملی ارائه دهند و درباره چگونگی ساختن جوامعی که نمایانگر ارزش‌های امر بهایی است مشورت کنند. در این مشورت‌ها بعضی موارد از اهمیت بیشتری برخوردار است. این گردهمایی در زمانی برگزار می‌شود که در جامعه امریکا تلاطم فزاینده‌ای مشاهده می‌شود. اهالی این سامان همگی مایلند بدانند که چگونه می‌توانند کشوری عادل و آزاد و صلح‌جو بیافرینند. با وجود همه عواملی که ما را به هم نزدیک می‌کند، هنوز مسائل بسیاری ما را از هم جدا می‌سازد. اعضای جامعه بهایی قطعاً از این جدایی و اختلافات دلگیر و نگرانند. اما در عین حال به مشکلات کنونی چه در این سامان چه در سراسر جهان به چشم امید می‌نگرند. این مشکلات را نشانه‌هایی از گذاری تاریخی به دوره‌ای نوین در تاریخ جمعی عالم انسانی تلقی می‌کنند. دوران حاضر اوج پیشرفت اجتماعی است که هزاران سال به طول انجامیده و بشر را از مراحل طفولیت و نوجوانی به عصر جدید رسانده است. ما اکنون در حال گذار از این دوران نوجوانی با همه شور و آشوبی که به همراه دارد هستیم. و لازم است که در کنار هم دریابیم چگونه به بلوغ جمعی خود که در شأن نوع انسان است دست یابیم. بلوغی که نظیر آن را هرگز تجربه نکرده ایم. علی‌رغم هر آشوبی که در آینده نزدیک در راه باشد، یقین داریم که عالم انسانی نه تنها دوام خواهد آورد که بر آن غالب خواهد شد. اما این پیروزی مشروط به این است که بتوانیم عادات کهنه و منسوخ اندیشه و عمل را کنار بگذاریم و راه و روش‌های نوینی را در نحوه زندگی و رفتار فراگیریم که به ایجاد جامعه‌ای منجر شود که ویژگی خاص آن کامیابی مادی و معنوی برای همگان است. این فرایندی است که همه اعضای جامعه می‌توانند در آن شرکت جویند. ما همه در کنار یکدیگر می‌آموزیم و باید بپذیریم که هرچند نظر و دیدگاه هر فردی مغتنم است، اما حقیقت در انحصار هیچ فردی نیست.
آمریکا نخستین کشور در تاریخ است که بر پایه این ایده تأسیس شد که همه انسانها برابر آفریده شدند و خالقشان حقوقی را به آنان ارزانی داشته که سلب آن ممکن نیست. از جمله این حقوق حق حیات، آزادی و طلب خوشبختی است. شاید کسانی که اعلامیه استقلال را امضا کردند نمی توانستند به طور کامل درک کنند که نوای این کلمات چگونه در قرنهای متمادی طنین خواهد افکند و به چه صورت رویای آمریکایی را مجسم خواهد کرد. هرچند این عواطف و احساسات در زمان خود انقلابی بود، اما بدون شک تنها معدودی از امضا کنندگان اعلامیه به جد باور داشتند که افرادی که در آن بره از تاریخ انسان کامل به شمار نمی آمدند مشمول این نوایا خواهند گشت. اگر مراد از اندیشه آمریکا این عواطف و نوایا باشد، پس روایت آمریکا داستان کوشش ماست برای تحقق بخشیدن به این هدف ارزشمند، یعنی پذیرش آن و به کار بستن آن در مورد همه افراد این جامعه. مفاهیم مندرج در اعلامیه استقلال همواره وجدان جمعی ما را بیدار نگه داشته است. در طی 2 قرن و نیم شاهد گام‌های بلند به جلو و در این حال شاهد عقبگردهایی نیز بوده‌ایم. گاهی شاهد پیشرفت و در زمان‌های شاهد مصیبت بوده‌ایم. هم بهترین و هم بدترین رفتارهایی را که در توان انسان هاست دیده‌ایم. بهترین رفتارها شامل شجاعت و کوشش‌های خستگی ناپذیر افراد بیشماری است که به حمایت از عدالت برخاستند، از خودگذشتگی‌های پنهان افرادی که با عشق و محبت به دیگران پیوندهای جامعه، خانواده و دوستی را حفظ کردند. پایداری و مقاومت تزلزل ناپذیر در برابر برخی از بزرگترین ستم‌هایی که در تاریخ بشر دیده شده و فداکاری‌های قهرمانانه‌ای که از عشق صمیمانه به کشور و آرمان‌های والای آن سرچشمه گرفته. مردم این سامان همچنین مصدر خلاقیت‌های مبتکرانه‌ای بودند که نفس ایجاد کشور آمریکا نمونه بارز آن است. ابتکارات چشمگیری که در مقابل بحران و رنج به ظهور رسیده. نیکی و شرافتی باطنی که ویژگی خاص زندگی مردم آمریکاست و باوری عمیق همراه با امیدی استوار به امکان ایجاد اتحادی که پیوسته در حال تکامل است. هنوز راه درازی تا تحقق این رویا در پیش داریم، اما گذشته زمان نشان داده که میتوان به قابلیت این ملت برای غلبه بر موانع ایمان داشت. قابل توجه است که حضرت بهاءالله بنیانگذار آیین بهایی این سرنوشت را برای ایالات متحده رقم زده است که با قوای مادی و رهبری معنوی ملل جهان را در استقرار صلح جهانی راهبر گردد. متون بهایی آرمان و دستاوردهای مادی نظام حکومتی آمریکا را ستوده است، اما در این حال با نظری روشن، صریح و بی‌پروا بیماری‌های معنوی که مدت‌های مدید این کشور را مبتلا کرده مطرح نموده است، از جمله مادیگرایی افراطی، سستی اخلاقی و تعصبات نژادی که ریشه در اعماق جامعه دارد. قابلیت آمریکا برای نشان دادن امکان زندگی مسالمت‌آمیز همگان در صورتی به ظهور خواهد رسید که پیشرفت روحانی با پیشرفت مادی همگام باشد. سال جاری 100مین سال تأسیس این مؤسسه یعنی محفل روحانی ملی است. در طی چندین نسل چالش‌های ایجاد جامعه‌ای فراگیر و مملو از مهر و محبت را از نزدیک تجربه کردیم. در این مسیر با افراد بیشماری که خواهان رسیدن به اهدافی مشابه هستند سهیم و شریک بودیم. از دشواری‌های غلبه بر عادات فکری و رفتاری آگاهیم و می‌دانیم که راه پیش رو دراز، ناهموار و پرپیچ و خم خواهد بود. اما در این حال شاهد پیشرفت واقعی در یادگیری به کار بستن اصولی اساسی در حیات جامعه در نقاط گوناگون در سراسر کشور بودیم. آگاهی از این امر مهم باید ما را از عقب نشینی باز دارد، ما را تشویق کند تا با ایمان و نیروی کامل این کار را ادامه دهیم. ما اهالی این سرزمین نباید خود را از مردم و ملل دیگر جدا محسوب کنیم. مصائب و مشکلاتی که اکنون بخش بزرگی از جهان را در بر گرفته نشان از ناکامی بشریت در درک و پذیرش این مفهوم دارد که همه بستگان منند.
خطرات به هم پیوسته همچون تغییرات اقلیمی، تبعیض جنسی، فقر و غنای افراطی، توزیع ناعادلانه منابع، همگی ناشی از این ناکامی است و اگر به بعد روحانی این چالش‌ها و وابستگی خود به یکدیگر پی نبریم، هرگز حل نخواهند شد. جهان به محله کوچک تبدیل شده است و باید توجه داشته باشیم که آنچه در آمریکا رخ می‌دهد نه تنها بر این کشور بلکه بر سراسر جهان تأثیر می‌گذارد. همچنین هرگز نباید فراموش کنیم که تنوع سرشار و آرمان‌های بنیادین ما درباره آزادی و عدالت نگاه جهانیان را به ما متوجه کرده است و دستاوردها و ناکامی‌های ما بر آنها تأثیر خواهد گذاشت. مبالغه نیست اگر بگوییم که استقرار صلح جهانی به آنچه باید در این کشور انجام دهیم مرتبط است. می‌بینید که 100 سال پیش از کجا شروع کردیم. هدف فقط این بود که اصول رو بفهمیم و شروع به ساختن یک سازمان اداری بکنیم که روح آیین بهایی رو بازتاب بده. در واقع روح همه ادیان رو. ایده این که آیین بهایی یک سازمان داشته باشه به زمان حضرت بهاءالله برمیگرده. خود ایشان نظام اداری رو مشخص کردند که شوراهای حاکمه و یک نهاد عالی رهبری داشته باشه و گفتند که ایشان همیشه هدایت خواهند کرد. این اولین بار در تاریخ ادیان است که یک پیامبر الهی نهادهایی رو تعیین کرده و این مؤسسات هستند نه افراد که بعد از درگذشت ایشان دین رو پیش میبرند. تنها 18 سال پس از درگذشت حضرت بهاءالله، جامعه کوچک بهائیان آمریکای شمالی که جمعیتی حدود 1000 نفر داشت، جلسه‌ای برگزار کرد تا درباره ساخت نخستین معبد بهایی در جهان غرب گفتگو کند. این جلسه ویژه که در واقع دانه‌ای بود که بعدها به محفل روحانی ملی بهائیان ایالات متحده و کانادا تبدیل شد، در اولین روز بهار آغاز سال نو بهایی یعنی 21 مارس 1909 میلادی برگزار شد. با توجه به اینکه بخش زیادی از آثار الهی هنوز ترجمه نشده بودند، طبیعی بود که بهائیان اولیه برای نهادهای خودشان از فرایندها و استانداردهایی استفاده کنند که با آنها آشنایی داشتند. برخی از آنها خودشون هم درباره تعالیم اساسی بهایی دچار کژفهمی بودند. یکی از بدترین اونها این بود که فکر می‌کردند زنها نمی‌توانند در مؤسسات بهایی خدمت کنند. این کاملا اشتباه بود و با اصل برابری زن و مرد در آیین بهایی در تضاد بود و اکثریت مؤمنان هم زن بودند. یکی از این زنان کورین ترو بود که در سال 1907 به ملاقات پسر حضرت بهاءالله حضرت عبدالبها رفت. وقتی حضرت عبدالبها از او خواستند که بر ساخت معبد نظارت کند، شگفت زده شد. بعداً 3 مرد از لجنه وحدت معبد بهایی به دیدار حضرت عبدالبها رفتند و درباره معبد سوال کردند. پاسخ ایشان این بود: من همه دستورالعمل‌ها رو به خانم ترو دادم، باید از او بپرسید. بنابراین اونها مجبور شدن لجنه مردان و لجنه زنان رو منحل کنند و یک کمیته مشترک از هر دو جنس تشکیل بدند. کورین 5 سال بعد در سال 1912 بار دیگر زمانی که حضرت عبدالبها به ایالات متحده آمدند و 289 روز رو صرف گسترش تعالیم پدرشان کردند، با ایشان ملاقات کرد و ایشان سنگ بنای معبد جدید رو در شیکاگو قرار دادند. بعد در سال 1921 حضرت عبدالبها به شکلی نسبتاً ناگهانی درگذشت. درگذشت حضرت عبدالبها برای جامعه جهانی بهایی و برای نوه ایشان شوقی افندی که اکنون مسئول هدایت جامعه بهایی بود بسیار سخت بود. حالا در اوایل سال 1922 عالم بهایی با رهبر جدید، یک پسر جوان که هنوز دانشجوست و 24 سال داره، روبروست. کانونشن 1922 که در شیکاگو برگزار شد با حضور نمایندگانی از سراسر ایالات متحده و کانادا سعی داشت برای اولین بار انتخاباتی برای تشکیل محفل روحانی ملی برگزار کنه.
اونها حتی نمیدونستند رأیگیری باید به چه شکلی باشه. آمریکایی‌ها به عضویت در سازمان‌های مدنی، شوراهای کلیسایی و غیره عادت داشتند. حتی بعضی از اونها سابقه فعالیت سیاسی کمی هم داشتند. تصور کنید که در سال 1922 روش‌های محفل روحانی ملی کاملاً با سال 2025 متفاوت بود. این یک اختیار جمعیه که به طور آزادانه از سوی رای دهنده‌ها به این فرایند داده میشه. فرایندی که اجازه زدوبندهای پشت پرده، کمپین‌های تبلیغاتی، نامزد شدن یا هر چیزی که معمولاً با فرایندهای سیاسی مرتبط هست رو نمیده و این انتخابات در فضایی از دعا و انقطاع انجام میشه. در سال 1925 یک گروه از آمریکایی‌ها و کانادایی‌ها توی یک مرکزی در ایالت مین با یک هدف والا و منحصر به فرد دور هم جمع شدند و اون هم تأسیس یک نهاد حاکمه بعد از سالها تلاش بود. نهادی که میدونستند جهان رو دگرگون میکنه. دیدن عکس‌های گروهی از کانونشن 1925 واقعاً شگفت‌انگیزه. اکثراً زن هستند، اما از لحاظ نژادی، اجتماعی و قومیتی متنوعند. این واقعاً خارق‌العاده است، چون در تضاد کامل با اون چیزی بود که در کل ایالات متحده در جریان بود. اون زمان دوران تنش‌های شدید نژادی در ایالات متحده بود. ما تازه از تابستان‌های سرخ عبور کرده بودیم، زمانی که توی 37 شهر در سراسر امریکا جنگ‌های نژادی رخ داده بود. حالا تو اون شرایط جامعه بهایی امریکا تازه در حال رشد بود و دستورالعمل‌های مشخصی از سمت رهبر این آیین داشت که باید یک جامعه معنوی که از لحاظ نژادی یک پارچه هست رو بنا کنه. تصور کنید این کار در اون زمان چقدر چالش برانگیز بود. وقتی رأی‌ها شمرده شد، محفل جدید 9 نفره شامل 2 زن بود. 2 سال بعد لوئیس گرگوری نیز به این محفل پیوست و در دهه‌های بعدی این مؤسسه بازتابی از تنوع قاره‌ای آمریکا باقی ماند. برای من 100مین سالگرد تأسیس محفل روحانی ملی ایالات متحده و کانادا نه فقط یک جشن بزرگی، بلکه فرصتی برای تأمل است. میدونید وقتی به سر تحول ایالات متحده و ایده آزادی و عدالت برای همه مردم فکر میکنید و به شعار اون یعنی از بسیار یکی، ما در واقع از بین مردم مختلف یک ملت میسازیم و اصولش باید بر اساس درک معنوی و اصول روحانی الهام گرفته و ساماندهی بشه. همینطور باید ساختارها و سازمانهای عملی هم داشته باشن. یکی از چیزایی که شوقی افندی بر اون تاکید داشتن این بود که روح و قالب پیکر نمیتونن از هم جدا باشن، چون هدف نهایی این دور دینی تحقق تمام وعده‌های ادیان گذشته است. این زمانیه که بشریت به بلوغ رسیده و ما به تدریج این جهان از هم گسیخته ناهماهنگ و پرتنش رو به باغ پرگلی از تفاهم و همکاری تبدیل می‌کنیم. Into a flower garden of understanding and cooperation. It is essential for us to understand the revolutionary forces. ضروری است که قوایی که در حال حاضر همه عرصه‌های فعالیت انسانی را در سراسر جهان منقلب نموده به خوبی بشناسیم. 2 فرایند بنیادین در جریان است. یکی مخرب و دیگری سازنده. هر 2 فرایند هر یک به نوع خود بشر را به سوی بلوغ نهاییش به پیش می‌راند. قوای مخرب در همه جا آشکار است.
نهادهای کهن و دیرپا روز به روز بیش از پیش ناتوان و فلج می‌گردند. رهبران در همه سطوح می‌بینند که نمی‌توانند شکاف ایجاد شده در اجتماع را ترمیم کنند و یا ناامیدی و بی‌تفاوتی که در بسیاری از نقاط جهان ریشه دوانده درمان بخشند. حتی حقایق عینی نیز زیر سؤال می‌رود و دیگر درک مشترکی از واقعیت برای ما باقی نمی‌ماند. هرچند قوای مخرب ویرانی به بار می‌آورد، اما در عین حال نقایص شیوه‌های کنونی تفکر و رفتار ما را نشان می‌دهد و بدین ترتیب موانع پیشرفت را از سر راه ما برمی‌دارد. این امر فضایی برای فرایند دوم یعنی سازندگی فراهم می‌سازد که مردم را به هم نزدیک می‌نماید و فرصت‌های جدیدی برای همکاری و مشارکت ایجاد می‌کند. جهان اکنون در همه عرصه‌ها از جمله تجارت جهانی و ارتباطات همبستگی عمیقی یافته و به وابستگی متقابل خود پی برده ایم. چالش پیش روی همه ما این است که چگونه خود را به صورت فردی و جمعی با فرایند سازندگی هماهنگ سازیم. باید با یکدیگر همکاری کنیم تا جامعه‌ای بسازیم که نمایانگر عالی‌ترین آرمان‌ها و آمال ما باشد. به مدد این همکاری به دوران صلح عمومی رهنمون خواهیم شد. این دیدگاه زیربنای همه فعالیت‌هایی است که جامعه بهایی دنبال می‌کند. اما چگونه می‌توان به این هدف رسید؟ هر اقدامی در جهت خیر عمومی مستلزم شناخت اصولی معنوی است که راهنمای ماست و در وجود ما نهادینه شده. اصل بنیادین شناخت این واقعیت است که عالم هستی بر پایه نظامی اخلاقی استوار است. این ایده در برخی مجامع از مد افتاده است، اما اگر نظام اخلاقی وجود نداشته باشد، هر فرد و گروهی تنها به دنبال منافع خود خواهد بود، هرچند این امر به قیمت آسیب زدن به دیگران تمام شود. اصول هدایت کننده دیگری نیز وجود دارد، اما مهمترین و نخستین آنها وحدت عالم انسانی است. همه ما یک نوع و یک عائله و یک خانواده ایم. تعصبات هیچ پایه و اساسی در واقعیت ندارد. همه ما از هر پیشینه یا جنسیتی که باشیم سزاوار آنیم که با ما با کرامت رفتار شود. در حیات اجتماعی مشارکت کنیم و فرصت شکوفایی استعدادهای خود را برای پیشرفت خود و پیشرفت مدنیت به دست آوریم. خب تو ماه ژوئن 2022 یک کمپی بود و خیلی از فلوریدا، جورجیا، میسیسیپی، آلاباما و کارولینای جنوبی دعوت شده بودن. یک کمپ 12 روزه بود. اولین بار بود که یک کمپی به این بزرگی داشتیم و توی اون 12 روز بین 130 تا 150 نفر تونستن شرکت کنن. خب روزای اول کمپ بچه‌ها یه جورایی با آدمایی از منطقه جغرافیایی خودشون کنار هم جمع می‌شدن. یعنی یه حالت گروه بندی، یه جورایی نژادی بودن. این موضوع یه کمی معلوم شد. میدونی طبیعیه که آدما بخوان با دوستاشون باشن، ولی فکر میکنم وقتی متوجه این موضوع شدیم که یه مرزبندی نژادی وجود داره، گفتیم که این یه کمپ بهاییه. پس داریم سعی میکنیم ببینیم چطور میتونیم ظهور حضرت بهاءالله رو حتی توی فضاهای اجتماعی، مثلا وقتی داریم شام میخوریم یا با کی داریم کارهای هنریمون انجام میدیم، به کار بگیریم. روز سوم بود که راهنماها دور هم جمع شدن که درباره این موضوع فکر کنن، ببینیم برای حل این موضوع چه کار میتونیم بکنیم. واقعا هم یه کارهای خاصی کردیم. مثلا به داستان لوئیس گرگوری فکر کردیم، اینکه واقعا چطور میتونیم اولویت رو به جوانای سیاه‌پوستی که میان ما هستن بدیم، نشون بدیم که اونا مایه افتخار گروهن. و فکر کنم این داستان الهام بخش همه راهنماها بود که دربارش فکر بکنن. یه تغییری توی طرز فکرمون بود. راهنماها فهمیدن که واقعا لازمه طرز فکرمون رو عوض کنیم و حالا چه گفتگوهایی میتونیم با شرکت کننده‌های حلقه‌های مطالعه‌مون داشته باشیم. فکر می‌کنم وقتی به وسط کمپ رسیدیم، آدمای بیشتری دوست داشتن که برن و با افرادی از پیشینه‌های مختلف یا از جاهای دیگه باشن. یه قسمت بزرگش هم بیرون رفتنمون بود. فکر کنم وسطای هفته بود که رفتیم مرکز حقوق مدنی. تو اون مسیر خیلی از آدما با کسانی که قبلش خیلی با هم ارتباطی نداشتن قاطی شدن و با هم راه میرفتن. بعد شروع کردن با بقیه آشنا شدن. راهنماها هم تشویق میکردن و میگفتن آره با هم دوست بشین، با آدمای جدید صحبت کنید. این باعث شد به پیامدهای محیطی که بر اساس نژاد تقسیم بندی شده فکر کنیم. اینکه این لزوما اون فرهنگی نیست که میخوایم بسازیم.
تعالیم ادیان جهان سرچشمه عظیمی از دانش و معرفت روحانی است. بسیاری از مردم مفهوم دین را رد کردند. دلایل این امر قابل درک است. تعصب دینی از بزرگترین آفت‌هایی است که تاریخ به خود دیده و همچنان آثار شومش در همه جا مشهود است. اما حضرت بهاءالله ما را فرا می‌خواند تا ماهیت دین حقیقی را درک کنیم. دین در ذات خود تنها مجموعی از عقاید و آراء جزمی و شعائر نیست. دین به معنای تمسک کورکورانه به سنت‌های پیشین نیست و با اندیشه و خرد عقلانی در تضاد و تناقض نیست. دین بهانه‌ای برای محکوم کردن و آزار و اذیت دیگران نیست. در عالی‌ترین مرتبه دین نیرویی است که مردم را در راه خدمت به خیر عام گرد هم می‌آورد. محور تعالیم حضرت بهاءالله موضوعی واحد و متعالی است و آن وحدت است. وحدت خدای یگانه، وحدت خانواده بشری که همگی فرزندان او هستیم و وحدت ادیان. ادیان گوناگون در تاریخ حکایت واحدی روایت می‌کنند و آن رویارویی بشر با تجلی الهی است. اصول اساسی و معنوی همه ادیان بزرگ یکی است، اگرچه به انواع گوناگونی بیان شده است. همه ادیان مروج معانی منی و متعالی‌اند. ما را به سرشت معنوی خود آگاه می‌سازند و راه زیستن برای یک زندگی ارزشمند را می‌آموزند. تاریخ روحانی بشریت داستان عشق است. حکایت محبت الهی است به عالم انسانی و عشق حاصل از آن محبت در دل انسانها. حکایت عشقی است که خدا در دل بندگانش نسبت به همه مخلوقاتش، به ویژه نسبت به هم نوعش می‌آفریند. ادیان مختلف از رابطه عرفانی فرد با خدا سخن میگویند، اما ما را نیز با شفقت آگاه میسازند که شکوفایی استعدادهای ما در گرو خدمت به دیگران است. همه ادیان ارزش و شرافت هر انسانی را گرامی می‌دارند و ما را ترغیب می‌نمایند که دیگران را نیز همان گونه که خود را دوست داریم دوست بداریم. مطابق تعالیم ادیان، حالت و افکار درونی ما بر رفتار ما و روابط ما با دیگران و تأثیر ما در جهان، چه در جهت خیر و چه در جهت شر، اثر می‌گذارد. ایمان ما به ادیان الهی منبع الهام و اطمینانی درونی است که ما را برمی‌انگیزد تا به همسایگان خود خدمت کنیم، با فداکاری در راه خیر عمومی کوشا باشیم، به تحصیل علم و معرفت پردازیم و در ایجاد جامعه عادل و صلحجو سعی بلیغ نماییم. در این مقطع از تاریخ که وابستگی متقابل جهان آشکار شده و به مجموعی از ارزش‌های عام نیاز است، این اصول جاودانی از اهمیت بیشتری برخوردار گردیده. این ارزش‌ها نه تنها باید نحوه رفتار افراد را با یکدیگر تعیین کند، بلکه باید حادی درک ما از مفهوم جامعه باشد و نحوه اداره مؤسسات اجتماعی را نشان دهد. بهائیان بر این باورند که تاریخ عالم انسانی در واقع حکایت فرایندی عظیم است که هدف نهایی آن اتحاد همه افراد بشر است. اما این وحدت به معنای یک نواختی نیست، بلکه وحدت در کثرت است، وحدت در ارزش‌ها و آرمان‌های اساسی، ولی کثرت و تنوع بسیار در جلوه‌های فرهنگی. بهائیان باور ندارند که راه پیش رو آسان است. این راه مستلزم کوشش بدون وقفه و فداکاری و مجاهدت است. برای نیل به آن بینشی جهان شمول لازم است که آگاهی و هوشیاری ما را برانگیزد و ما را در همبستگی با همه مردم گرد هم آورد. طولانی ترین روایت تاریخ ما رابطه بین انسان و خداست. ما به طور فردی یا جمعی با ابراز آنچه که فراتر از ماست به بررسی این رابطه می‌پردازیم. هرچند رسوم ما ممکن است متفاوت باشد، اما پیوسته یک روایت ماندگار بوده است.
اصلاح عالم و راحت امم ظاهر نشود مگر به اتحاد و اتفاق. اگر یک عضو دردمند گردد، سایر اعضا با آن هم درد باشند و اگر عضوی عزت یابد، باقی اعضا با او به خوشی آیند. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. اینک چه خوش و چه دلپسند است که برادران به یک دلی با هم ساکن شوند. هزاران شمع را میتوان به یک شمع افروخت و همچنان عمر این شمع با این شعله و حیات بخشیدن کوتاه نمی شود. و در آن مقام که دل در مراقبه گماشته است، همه چیز را یکسان بیند. بنگرید و گوش دهید به مصلحت کل مردم و همواره نه تنها زمان حال بلکه نسل‌های آینده را نیز در نظر داشته باشید. اکنون زمان آن رسیده که به یاد آوریم ما، اهالی این سرزمین، چه آمال و آرزویی برای خود برمی‌گزینیم. این لحظه خطیر ما را فرا می‌خواند که برای تحقق آرمان ای پلوریبوس اونوم از چند تا یکی تجدید عهد کنیم، همان آرمانی که بر اساس آن کشور امریکا بنیاد یافت. کافی نیست که در دل و جان باور داشته باشیم که همگان برابرند. این آگاهی ضرورت اخلاقی برای اقدام و عمل در پی دارد و ایجاب می‌کند تا همه جنبه‌های حیات فردی و اجتماعی خود و مؤسسات وابسته به آن را از منظر عدالت بنگریم. این بدان معناست که به نوآوری‌های اجتماعی به مراتب عمیق‌تری از هر آنچه تا کنون به دست آمده دست یابیم و این امر مستلزم مشارکت همه امریکاییان از هر نژاد و مذهب و پیشینه‌ای است. زیرا تنها از این طریق است که می‌توانیم به وحدت نائل شویم. می‌توان به بی‌عدالتی‌هایی که رخ می‌دهد اعتراض نمود. اما ایجاد چارچوبی مؤثر برای عدالت امری به غایت دشوارتر است. اقدامات ما فقط هنگامی موفقیت آمیز خواهد بود که بیاموزیم چگونه با یکدیگر بر پایه دوستی صمیمی و احترام و اعتماد رابطه ایجاد کنیم. و این امر به نوبه خود می‌تواند بر مؤسسات و جوامع ما روشنی بخشد. از عناصر اساسی این فرایند گفتگوی صریح و صادقانه درباره راهی است که طی کرده ایم و مقصدی که اکنون به آن رسیده ایم. برای مثال باید ظرفیت لازم را ایجاد کنیم که صدای کسانی را که مستقیما از اثرات نژادپرستی رنج کشیدند بشنویم و به آن اذعان کنیم. لازم است که واقعیت کنونی خود و اینکه چگونه به این مرحله رسیده ایم را دریابیم تا بتوانیم قدم بعدی را برداریم. این ظرفیت باید در مدارس و رسانه‌ها و سایر عرصه‌های مدنی و نیز در کار و روابط شخصی ما ظهور و بروز داشته باشد. این امر نباید به حرف محدود شود، بلکه باید به اقداماتی معنیدار و سازنده منجر گردد. فعالیت‌های مهمی در حال حاضر در دست اجراست که بیاموزیم چگونه می‌توان الگوهایی از وحدت و یگانگی در محله‌ها و جوامع در سراسر کشور ایجاد کرد. بهایان سال‌هاست که به طور مدام در چنین فعالیت‌هایی شرکت داشتند. تکرار می‌کنیم که هدف وحدت در یکسان بودن نیست، بلکه وحدت در تنوع است. یعنی باید اذعان داشت که همه در بهبود جامعه سهمی دارند و رفاه حقیقی چه مادی و چه معنوی تا آن حد برای همگی ما قابل دسترسی است که این الگوی دگرپذیری و دگردوستی در زندگی ما منعکس گردد. باید دریابیم که چه اقداماتی تأثیر مثبت دارد و علت مؤثر بودن آن چیست.
ما آنچه را که می‌آموزیم باید با دیگران در سراسر کشور و برای الهام بخشیدن و مساعدت به فعالیت‌های آنان در میان بگذاریم. هیچ چیزی به اندازه نمونه اقدام و عمل مثبت و مؤثر قانع کننده نیست. تغییرات بنیادین در نگرش اجتماعی هنگامی صورت خواهد پذیرفت که مردان و زنان نیکخواه ببینند که دیگران با موفقیت می‌کوشند به این آرمان‌های اخلاقی در حیات فردی و اجتماعی جامعه عمل بپوشانند. اگر چنین کنیم به زودی شاهد تغییر و تحولی بنیادین خواهیم بود. جامعه‌ای نوین بر اساس قابلیت به مراتب بیشتر ما برای همکاری، همبستگی و ترقی انسان بنا خواهد شد. همه ما می‌دانیم که چگونه اعضای یک خانواده سالم به یکدیگر وابسته‌اند و در روابطی که بر مبنای اعتماد استوار است، یکدیگر را حمایت می‌کنند. این امر در مورد جوامع سالم و یک کشور نیز صادق است. بیایید این فرصت را از دست ندهیم. آیا به فرایند ایجاد اتحادی کاملتر متحد خواهیم شد؟ آیا فرشتگان نیکسرشت وجود ما را به انتخاب راه حکمت و وحدت و شجاعت هدایت خواهند کرد؟ آیا می توانیم به آن جامعه محبوب دست یابیم که همه را در بر می گیرد و متعالی می سازد؟ آیا زندگی در شهری بر فراز تپه‌ای بلند را برخواهیم گزید تا الهامی برای کل بشریت باشد؟ میدونی کجا هستی؟ میدونی چه چیزی شما رو به اینجا آورده؟ میدونی بعدش چی میشه؟ خیلی وقته که به خاطر چیزهایی از هم جدا شدیم که خودمون اونها رو انتخاب نکردیم. به خاطر تعصبات دیرینه که در نوع نگاه ما و اینکه چگونه زندگی میکنیم نهادینه شده. آیا ما به همه گروه‌هایی که این کشور رو تشکیل میدن رسیدگی میکنیم؟ یا هنوز باور داریم که فقط یک عضو شایسته توجهه و بعد تعجب میکنیم که چرا بدن نمیتونه به جلو حرکت کنه؟ نژاد پرستی انحرافی عظیم از میزان اخلاق حقیقی است. نژاد پرستی سبب محرومیت بخشی از عالم انسانی از امکان پرورش و ابراز قابلیت خود به تمامها و داشتن یک زندگی هدفمند و شکوفاست و در عین حال مخل پیشرفت سایر بشر است. نژاد پرستی را نمیتوان با نزاع و جدال از میان برد. باید آن را با ایجاد روابطی عادلانه بین افراد و جوامع و مؤسسات اجتماع جایگزین نمود که سبب تعالی همگان گردد و احدی را دیگری نشمرد. تغییر لازم صرفاً تغییری اجتماعی و اقتصادی نیست، بلکه در درجه اول اخلاقی و روحانی است. تا زمانی که ندانیم روایت ما چیست، نمیتوانیم بدانیم چه باید کرد. اگر بپذیریم که تاریخ بشر در مسیر قوسی صعودی و به سوی هدفی حرکت می کند، پرسش این خواهد بود که از اینجا به کجا می رویم و چگونه به آنجا خواهیم رسید. از آنجا که هنوز به جامعه‌ای کامل دست نیافته‌ایم، کوشش ما برای پیشرفت در گرو اراده ما به یادگیری است. باید دست به دست هم دهیم و به یکدیگر کمک کنیم تا ظرفیت و قابلیت لازم برای ایجاد جامعه مطلوبی که خواستار آن هستیم را در خود ایجاد نماییم. بیایید با هم بیاموزیم که این اصل یگانگی را از راه‌های عملی و تجربه به کار بندیم. به گفته آثار بهایی، اول باید صلح و سلام بین افراد انسانی تأسیس شود تا منتهی به صلح عمومی گردد. پس تا توانید ای بهاییان بین افراد نفوس محبت حقیقی و الفت روحانی و ارتباط محکم به قوه کلمت الله اندازید. این است تکلیف شما.
این بدان معناست که تحول اجتماعی از پایه جامعه و با مشارکت مردم آغاز می شود. هنگامی که دوستان، خانواده ها و همسایگان فرایندی برای ایجاد روابطی مبتنی بر محبت و مؤانست، خدمت و هدفی مشترک آغاز می کنند. به موازات پیشبرد این فرایند می‌آموزیم که شمار روزافزونی از مردم را با آغوش باز بپذیریم تا این فرایند به تدریج به جامعه ها بسط یابد و جوامع در کنار یکدیگر روند اکمال خود را آغاز کنند. با گذشت زمان قدرت اتحاد را به گونه‌ای فزاینده با ظهور جوامعی که مسخر وحدت و صلح خواهند بود نشان خواهیم داد. جوامعی که در آن تعصبات نژادی و قومی و دینی جایی ندارد. این جوامع می توانند مأمن امید برای همگان باشند. اما هنگامی که از مأمن سخن میگوییم مقصود ما مخفیگاه نیست. این جوامع محلی برای گریز از دشواری‌های زندگی نیست، بلکه سرچشمه هایی است که به ما الهام و قوت میبخشند و آنچه لازمه همکاری برای رسیدن به آرمانهای مشترکمان است در اختیارمان میگذارند. این جوامع چه بزرگ و چه کوچک محیطی را فراهم میآورند که در آن کودکان بدون آلودگی به هیچ نوع تعصب نژادی، ملی یا دینی پرورش می‌یابند. این جوامع به دفاع از برابری کامل زنان و مردان در امور جامعه برمیخیزند. این جوامع برنامه‌های آموزشی همگانی ارائه می‌نمایند که شامل جنبه‌های مادی و روحانی زندگی است و اثراتش تحول‌آمیز است. این جوامع که مأمن امید همگانند اقدامات اجتماعی عرضه می کنند تا درمانی برای دردهای بیشمار بشریت باشد و هر فردی را توانمند نماید که در بنای جهانی نوین سهمی ایفا کند. این افراد قابلیت و ظرفیتی در خود پرورش می دهند تا بتوانند با اطرافیانشان از هر آیین و فرهنگ و طبقه و نژاد درباره چگونگی تأمین سعادت مادی و روحانی از طریق بکارگیری منظم اصول روحانی به گفتگو پردازند. بهائیان و کسانی که در صدها محله در سراسر کشور با آنان همکاری می کنند از طریق تجارب خود ارزش رویکردی مشورتی عاری از دسته‌بندی و اختلاف را برای حل مشاکل دریافتند. به باور ما رویکرد بهائیان نشان می‌دهد که چگونه می‌توانیم در نهادها و مؤسسات ظرفیت و قابلیتی ایجاد کنیم که با روحیه خدمت حکمرانی کنند، به حل و فصل منازعات بپردازند، وحدت و یگانگی به بار آورند و فرایند انتخابات در مقایسه با انتخاباتی که در جامعه کلان با تندخویی و حتی خشونت همراه است بیانگر صلح باشد. جوانان در این زمان با چالش‌های خاصی روبرو هستند. آنان با اپیدمی تنهایی و اضطراب و افسردگی دست به گریبانند. برخی ناظران به توانایی جوانان برای اتخاذ تصمیمات خردمندانه و مؤثر ایمان ندارند. برخی دیگر به جوانان بی‌اعتنا هستند و به چالش‌هایی که جوانان با آن روبرو هستند می‌پردازند بدون اینکه در پرورش استعداد آنها بکوشند. اما ما شاهد این بودیم که وقتی جوانان اصل وحدت عالم انسانی را از دل و جان می‌پذیرند، اشتیاقی برای خدمت به جامعه خود پیدا می‌کنند. آنان مشتاق می‌گردند که نه فقط در محله خود بلکه در جامعه بزرگتر تغییرات مثبتی ایجاد کنند و به حقیقت تأثیرگذار می‌شوند. تغییر همراه با تقلیب کار این نسل جوان و همه نسل‌های آینده می‌شود. و قطعاً وقتی جوانها به این ندا جواب میدن تأثیرشون حتمیه. تو کل کشور جوانها نقششون رو به عنوان سازنده های یک اجتماع جدید پذیرفتن.
تو خانواده ها، محله ها، کلاس ها، مراکز اجتماع و حتی تو سطح ملی مشارکتشون شتاب گرفته. در آیین بهایی جوانها فقط به عنوان رهبرای فردا دیده نمیشن. اونا پیشگام‌های تغییر امروز هم هستند. اونها از طریق گفتگوهای هدفمند، پروژه‌های خدمتی و یک شبکه‌ای از دوستی که ریشه تو اصول روحانی داره، فعالانه مشغول به ساختن یک اجتماع عادلانه‌تر و متحدترند. یکی از جلوه‌های قوی این حرکت کنفرانس‌های جوانانه، فضاهایی که جوانها دور هم جمع میشن تا فکر کنن، مشورت کنن و برای آزاد کردن قوای اجتماع سازی آیین بهایی برنامه‌ریزی کنند. من تصمیم گرفتم بیام کنفرانس جوانان چون میخواستم با آدمای جدید و همسن خودم آشنا بشم و الان آدمای فوق‌العاده‌ای رو میشناسم که قبلا توی این گرد همایی‌های بزرگ مثل این یکی باهاشون آشنا شدم. و هدف این کنفرانس‌ها اینه که قابلیت آدما برای گفتگوهای هدفمند رو بیشتر کنه. توی کنفرانس ما درباره قدرت جوونا در این دور زمانه و اینکه چطور توانایی‌های شخصیمون کمک میکنه که بشر پیشرفت کنه حرف زدیم. تو کنفرانس جوانان ما درباره چشمانداز حضرت بهاءالله برای بشر و نقش پررنگ جوونا تو بهتر کردن اوضاع جامعه هامون و توانایی هایی که جوونا لازم دارن تا بتونن موثرتر به جامعهشون خدمت کنن صحبت کردیم. خب شنیدن نظر همه شرکت کننده ها و تجربیات شخصیشون خیلی جالب بود. مثلا یکی میگه من تو جامعه‌ام این نیاز رو میبینم و میخوام این کارو براش بکنم. تا اینجای کنفرانس من واقعا کیف کردم. خیلی راحت میشه با آدما معاشرت کرد و دوست شد چون همه خیلی گرم و مهربونن. آدما میان پیشت میگن سلام، اسمت چیه؟ یه جایی خیلی پذیراییه و تو میخوای با همه دوست باشی و همه میخوان با تو دوست باشن. ما درباره موضوعاتی مثل صلح جهانی حرف زدیم. درباره این حرف زدیم که چطور میتونیم به عنوان جوانای دیگر رو تواندهی کنیم که یک جامعه بهتر، یک جامعه مثبت‌تر و یک جامعه بر اساس اصولی مثل صداقت یا مثل عشق بسازن. و خیلی عالی بود که میتونستیم با فکرهای همدیگه آشنا بشیم و کلی درباره این حرف بزنیم که چطور میتونیم جامعه‌های بهتری بسازیم. خیلی تحت تاثیر انرژی خالصی هستم که حس میکنم آدما از پیشینه‌های مختلف و متفاوت با خودشون میارن. فکر میکنم موقع برنامه ریزی هممون شدیداً میخواستیم که هر کسی که دوست داره بتونه از این در بیاد تو و اینجا رو فضای امنی ببینه و همه این چیزای کوچک مربوط به لوجستیک بود که باید فکرش رو میکردیم، مثل تگ‌های اسم، غذا، رژیم‌های غذایی، جا، میدونی اینکه آدما چطوری باید بیان و اینکه چطوری میتونیم واقعا جامعه پویایی رو بسازیم که تو این فضا دربارش میخونیم و اینکه الان میبینیم همش انجام شده و لبخند و خنده و آهنگ خوندن‌های جوان‌ها رو میبینیم. اینا مشورت‌هایی که برای برنامه‌ریزی کنفرانس شد رو خیلی غنی میکنه و خیلی هیجان انگیزه که نتیجهش رو میبینیم. برای همین خیلی خوشحال بودم که میدیدم آدما از کنفرانس خوشحالن. من هیچ انتظاری نداشتم، فقط یکی دیگه از شرکت کننده ها رو میشناختم که به نظر خیلی مشتاق بود و وقتی بهم گفت میخوای به یه کنفرانس بیای، دوست داشتم آدمایی رو ببینم که مثل اون فکر میکنن و آدمایی رو دیدم که خیلی پذیرا بودن، مهربون بودن، صمیمی بودن و در این حال میخواستن یاد بگیرن. فکر میکنم بقیه دین ها میگن که این کاریه که ما به عنوان دین میکنیم، این چیزیه که میخونیم، ولی اینجوری نیست که برن توی گروه‌های کوچکتر بشینن و درباره این حرف بزنن که چه خلایی تو دانشمون هست که باید پرش کنیم، چه خلایی تو دانش یه نفر دیگه است که باید پر بشه و چطور گرد هم میاییم. برای همین چیزی که امروز دیدم به عنوان یه غیر بهایی برام جدید و غافلگیر کننده بود. خب الان داریم درباره وحدت و اینجور چیزا حرف میزنیم و در واقع الان داریم روی پروژه کار میکنیم که چطور میتونیم مثل یه دونه‌ای باشیم که تبدیل به فضیلت‌های مختلف انسانی میشه و بعد اون درخت مثلا میوه‌اش میفته و دونه‌های اون آدم‌های جدید هستن. وقتی این فکرها رو مطرح میکنی انگار داری دونه جدیدی میکاری و اون آدم رشد میکنه و اونا دونه‌ای رو میکارند و این ادامه داره. چیزی که تا حالا داشتیم تو گروه من یاد می‌گرفتیم فرق بین یک زندگی و اجتماع مادی و یک زندگی با هر دو بعد مادی و معنویه. قلبتون رو با محبت خالصانه نسبت به تمام افرادی که در راهتان می‌گذرند مشتعل سازید. ما این رو چاپ کردیم و من داشتم کل روز رو به اون فکر می‌کردم.
چون به نظرم این جمله خیلی خیلی قشنگه و میگه اونقدر عشق تو وجودت باشه که بتونی به همه دور و بریات بدی. فکر میکنم جوونا میتونن دنیا رو تغییر بدن و ما یه مسئولیت بزرگ و نقش خیلی بزرگی داریم و در عین حال با کلی انرژی به سمتش میریم. میدونی تقریبا هیچی نمیتونه ما جوونا رو متوقف کنه. Today's media environment رسانه‌های امروز غالباً افراطی ترین نظرها را منعکس می کنند. ندای آنها از ترس و حس ناامنی ما بهره می گیرد تا توجهمان را جلب کند و ما را به حمایت از این یا آن مسئله وادارد. این صحنه غالباً به صورت تقابل خیر و شر به نمایش در می آید. کسانی که به ارزش‌های والاتر اعتقاد دارند در برابر کسانی که می‌کوشند شیوه زندگی ما را نابود کنند. اما نباید اجازه دهیم که این شگرد تبلیغاتی ما را از سرشت نیک مردم این کشور غافل کند. اکثر ما به راستی خواهان آنیم که برای خود و هر فرد دیگری خیر و صلاح حاصل شود. ما نباید در دام این پندار گرفتار شویم که برخی از گروه‌ها دوستند و برخی دیگر دشمن، بلکه باید با همگان با حسن نیت و اعتماد به توانایی همگی ما برای یافتن اهداف مشترک و همکاری در ساختن آینده‌ای روشن برخورد کنیم. همین قوای منفی اگر مراقب نباشیم ممکن است حس ناتوانی و درماندگی در برابر چالش‌های عظیم ایجاد کند، اما نباید قدرت غالبه حقیقت و عشق و وحدت را که می‌تواند جهان را از نو بسازد فراموش کنیم. بیایید با یکدیگر برای کامیابی همگان بکوشیم و دریابیم که رفاه هر یک از ما به رفاه همه ما وابسته است. بیایید همچون شهروندانی وفادار رفتار کنیم و از حزب گرایی و رقابت برای کسب قدرت دنیوی پرهیز نماییم. به جای آن می توانیم بر غلبه بر اختلافات و هماهنگ کردن دیدگاه‌ها از طریق مشورت برای حل مشکلات تمرکز کنیم. بیایید بر خصایلی چون امانتداری و همکاری و مدارا تأکید کنیم که اجزای سازنده یک نظم اجتماعی پایدار است. بیایید به دفاع از عقل و علم برخیزیم که برای پیشرفت بشر ضروری است. بیایید طرفدار تسامح و تفاهم شویم و با توجه خاص به وحدت ذاتی نوع انسان به همگان به چشم همراهانی بنگریم که می توانیم با آنان همکاری کنیم و بر جدایی و دشمنی دیرینه میان گروه‌ها غلبه نماییم. می توانیم از تهاجم مادیگرایی که در اطرافمان به کمین نشسته آگاه باشیم و بسیاری از بی‌عدالتی هایی را که در جهان پابرجاست مد نظر داشته باشیم. در این حال می توانیم به همان اندازه نسبت به قوه خلاقه وحدت و ظرفیت انسان برای نودوستی دیدی روشن داشته باشیم. می توانیم هدف اساسی دین را که تقلیب قلب‌ها و غلبه بر بی‌اعتمادی است درک کنیم و با اطمینان از آنچه آینده در بر دارد بکوشیم تا شرایطی را فراهم آوریم که در آن پیشرفت و ترقی امکان پذیر شود. اهتمام به تغییر اهتمام قلب و جان است. می توانیم باورهای خود را آزادانه با یکدیگر در میان نهیم و در این حال به آزادی وجدان هر نفسی احترام بگذاریم و هرگز عقاید خود را بر کسی تحمیل نکنیم. هرچند ادعا نمی کنیم که پاسخ به همه پرسش‌ها را یافتیم، اما می توانیم درباره آنچه آموخته‌ایم و آنچه هنوز باید بیاموزیم به روشنی صحبت کنیم. در طی قریب به 2 قرن و نیم شاهد بودیم که ملتی در واکنش به قوای استبداد به وجود آمده، در خونریزی جنگ‌های داخلی آزموده و امتحان شده، در میدان‌های نبرد از خود دفاع نموده و با عزم و اراده و فداکاری افراد بیشماری که جان و مال خود را در راه برابری و حقوق مدنی به خطر انداختند تقویت شده است. بی تردید آنچه تا کنون به دست آمده نشان می دهد که به یاری پروردگار چالشی نیست که نتوانیم بر آن فائق آییم. این داستان همچنان ادامه دارد.
خطاب ما به همه کسانی است که برای صلح می‌کوشند و خود را علمدار صلح می‌دانند. هرچند به خوبی از سختی‌هایی که قبل از رسیدن به مقصد با آن مواجه خواهیم بود آگاهیم، اما اگر با یاری یکدیگر عمل کنیم به یقین به پیروزی نهایی دست خواهیم یافت. دست دوستی و همکاری و خدمت و یادگیری مشترک را به سوی همگان دراز می‌کنیم و با اتحاد پیش می‌رویم. منشأ قوه تقلیب عالم بالمعال محبت است. محبتی که سرچشمش ارتباط با عالم حق است. محبتی که میان اعضای یک جامعه شعله‌ور است. محبتی که بدون هیچ محدودیتی همه ابناء بشر را در بر می‌گیرد. این حب الهی که کلمت الله آن را می‌افروزد به وسیله نفوس مشتعل از طریق گفتگوهای صمیمی منتشر می‌گردد که استعدادهای روحانی جدیدی در قلوب به وجود می‌آورد. عقول را مستعد قبول ندای اخلاق می‌نماید و از تسلط موازین و نظام‌های اجتماعی تبعیض‌آمیز می‌کاهد تا این موازین و نظام‌ها به تدریج بتوانند شکل جدیدی بپذیرند که با مقتضیات عصر بلوغ عالم انسانی سازگار است. شما مجاری این حب الهی هستید. شایسته است این محبت از وجود شما به هر نفسی که می‌بینید سرایان یابد. هر محله و فضای اجتماعی را که در آن به قصد ایجاد قابلیت برای جاری ساختن نیروی اجتماع ساز امر حضرت بهاءالله سیر می‌کنید، از این عشق سرشار نمایید و تا زمانی که نتیجه مقدر حاصل نشده میاسایید. From the Baha'i Scriptures, a prayer for America. Let us pray. O thou kind Lord, this gathering is turning to thee. These hearts are radiant with thy love. These minds and spirits are exhilarated by the message of thy glad tidings. O God, let this American democracy become glorious in spiritual degrees, even as it has aspired to material degrees, and render this just government victorious. Confirm this revered nation to appraise the standard of the oneness of humanity, to promulgate the most great peace, to become thereby most glorious and praiseworthy among all the nations of the world. O God, this American nation is worthy of thy favors and deserving of thy mercy. Make it precious and near to thee through thy bounty and bestowal.